با سلام و درود به همه عزیزان، دوستان و هموطنان، در این چند لحظه ای که با شما هستم میخواهم به یکی از موضوعات مهمی که تردید بسیاری را در دلها افکنده و آنها را در ادامه مبارزه بر علیه این نظام جبار و جنایتکار مردد کرده بپردازم. این موضوع بیشتر از طرف ایادی حکومت و اغلب از سوی استمرار طلبان و یا آنانی که سابق به اصلاح طلبان موصوف بودند در صحنه سیاسی ایران تکرار می شود، و چون وضع منطقه بسیار آشفته است، خریدارانی نیز پیدا می کند و بنابراین لازم است که در این مورد صحبت کنیم. مسئله‌ای که اونها مطرح می‌کنند این است که اگر به غیر از تن دادن به انتخابات کنترل شده، فرمایشی، غیر سالم، غیر عادلانه و غیر آزاد در جمهوری اسلامی که ابتدا اشخاص را شورای نگهبان با نظارت استصوابی برمیچیند و سپس افراد میتوانند پای صندوق رأی بروند و به یکی از اونها رأی بدن، بعد از آن مهندسی انتخابات و تقلب در آرا شروع میشه و در نهایت کارگزاری از نظام انتخاب میشود که هر که باشد در نهایت تدارکاتچی این نظام و گوش به فرمان ولی فقیه است و در تعادل قدرت نقشی ندارد. اونها میگن که اگر شما از این دایره نامیمونی که ما برای سیاست ترسیم کردیم قدمی فراتر بنهید و جنبش مطالباتی در خیابان اوج بگیره و هستی ما و نظام رو به خطر بیندازد، خطر سوریه شدن ایران وجود داره. ابتدا باید به این مسئله پرداخت که آیا این یک نوع خبر دادن از آینده است یا یک نوع تهدید. هر دوی اینها ممکن. ممکن است برخی از استمرار طلبان و یا اصلاح طلبان خود نگران آینده‌ای باشند که فکر می‌کنند ممکن است در اثر مقاومت مردم، درگیری با سپاه و نیروهای اقتدار طلب، ایران رو به آشوب بکشه، و عده کثیری از اونها هم تهدید میکنند و میگویند اگر شما هستی ما و آینده ما رو به خطر بیندازید، ما برای بقای نظام که اوجب واجباته در کنار سپاه متحدن خواهیم ایستاد و روزگارتون رو سیاه خواهیم کرد، ایران رو سوریه‌ای خواهیم کرد و از حالا به شما میگوییم که به این خط قرمز نزدیک نشوید. سویه تهدید اون چی که اینها در جامعه فرامی افکنند و بر روی اون تاکید میکنند پنهان است، ولی به هر صورت یک سویه تهدید هم در این پیام وجود داره و این وقایع دیماه نشان داد که چگونه سران اصلاح طلب یا استمرار طلب با تحاشی نسبت به این قیام مردم و با پرخاش نسبت به اونها رو عده‌ای اوباش خواندند و گفتند که باید به شدت سرکوب بشند. بنابراین قصد اونها واضح است اگر چیزی خارج از دایره کنترلشون باشه، اگر آیندهشون رو به خطر بیندازد، اگر نظام رو به خطر بیندازد، تردیدی نکنید که اونها در کنار مردم نخواهند بود و اکثریت سران اونها به سپاه و آقای خامنه‌ای خواهند پیوست. البته بدنه متشکل از جوانانی دارند که مثلا 100 نفر از اونها با آقای خاتمی نامه نوشته بودند. اونها به هیچ وجه در جنایات ابتدای انقلاب که این سران اصلاح طلب در اون دخیل بودند نقشی ندارند. جوانانی پاکبازند که صرفا جذب بدنه اصلاح طلبی شدند و بدنه اصلاح طلبان هستند.
اونها ممکن است حساب خودشون رو جدا کنند. به خصوص ما باید به اونها پیام بدیم که درها به روی شما گشوده است، با آغوش باز شما رو خواهیم پذیرفت. شما در کنار مردم باشید، مردم هم در کنار شما خواهند. اما ایران رو چه کسی ممکنه سوریه بکنه؟ اگر از داعش مردم رو میترسونن که بیش از 37 سال داعش در روایت شیعیش، بسیار قبل از به وجود آمدن داعش در روایت سنیش و طالبان، بر ایران حکومت میکنند. مگر داعش چه میخواست؟ داعش حکومت اسلامی میخواست، اینها هم میخواستند. صدور انقلاب خودش رو میخواست، اینها هم میخواستند. در راه اون حاضر بود همه رو از بین ببره، اینها هم حاضرند. کشتار کرد، اینها هم کردند. از درون خودش، از مردمی که تحت حاکمیتش بودن کشت، اینها هم کردند. کسانی را که مخالف بودن کشت، اینها هم کردند و اکنون هم میکنند. بنابراین واقعا اگر بدون حب و بغض نگاه کنیم، داعش در روایت ایرانیش مدت هاست که بر ما حکم میدارند. اگر سوریه را مثال میارند، یکی از عوامل مهمی که سوریه را به این روز انداخت، سپاه و عوامل بودند که از ایران به اونجا میرفتند. ابتدا مردم سوریه با مسالمت کامل بیرون آمده بودند و میگفتند که ما این نظام را نمیخواهیم و یک انتخابات آزاد و عادلانه میخواهیم. بشار اسد بعد از اینکه از پشتیبانی ایران در ابتدا خاطر جمع شد، اینها را سرکوب کرد و وقتی با مقاومت مردم مواجه شد، از ایران کمک خواست. ایرانی ها هم منتظر این فرصت بودند و از قبل به او قول حمایت داده بودند. اونجا رفتند، مردم رو در سرکوب مردم دخالت کردند. نیروهای رقیب مانند عربستان سعودی، ترکیه و سپس به درخواست ایران روسیه و بقیه رو اونجا کشیده شدند و سوریه به این روزی افتاد که میبینید. اگر سپاه دخالت نکرده بود، اگر بشار اسد این دلگرمی رو نداشت، اوضاع به این منوال در اونجا نمیگشت. ایران را هم هیچ کسی جز اینها سوریه نخواهد کرد. هیچ خطری تا کنون دیده نشده که از خارج، به خصوص در رابطه با حمله نظامی به ایران، به طور جدی مطرح بشه. آمریکا تغییر رفتار ایران رو و نه تغییر نظام در ایران رو، اون هم از طریق امبارگوها و حصرهای اقتصادی میخواد و آماده مذاکره با آقای خامنه‌ای و سپاه است و بنابراین آمریکایی ها به هیچ وجه مسئلهشون سوریه ای کردن ایران نیست. ما باید قرب با آمریکا رو متقاعد کنیم که این نظام آینده ای ندارد، ایران هم سوریه نخواهد شد و نیروهای دموکراتیک کشورهای غربی در کنار بقیه باید از این نهضت مردم ایران و خواستهای مردم ایران حمایت بکنند. استمرار طلبان و اصلاح طلبان هم بدانند که نیروهای بدنه اونها به زودی وقتی ببینند که مردم از اونها جدا هستند و در انتخابات هم دیگر شرکت نخواهند کرد، اونها را رها خواهند کرد به سرنوشت خودشون و به مردم خواهند پیوست. چنین خطری یعنی سوریه شدن ایران جدی نیست. سپاه اگر بخواهد به مقابله با مردم بپردازد، یک پارچه نخواهد ماند. هیچ ایرانی با شرفی، حتی آنهایی که در بدنه سپاهند و جان خودشون رو به خاطر این مملکت دادند، هرگز حاضر نخواهند شد که ایران را تبدیل به سوریه بکنند. بر تردیدها باید غلبه کنیم. بخش میانی هم باید به مردم بپیوندد و باید با گذاری آرام و مسالمت آمیز، مرحله به مرحله و منطقی، دموکراتیزاسیون ایران و گذار به یک نظام سکولار و دموکراتیک و در بینش و خانش من یک جمهوری سکولار تمام عیار را مهیا بکنیم. خیلی از توجه شما متشکرم.